نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. به ادامه دروس لایو وایر امروز میایم الپاین جی اس میخوانیم که الپاین جی اس چی است و چطور میتونیم توسط لایو وایر الپاین جی اس استفاده کنیم. در درس گذشته ما دیلیت و ادیت کار کردیم که یک پست چطور میتونیم دیلیت و ادیت کنیم. حالا میایم در کد ما و میبینیم که ما چطور میتونیم از الپاین جی اس استفاده کرده و کد خود کم دیگه هم ساده تر بسازیم. اگر در داکومنتیشن الپاین جی اس بیاین و اینجا بالای get started کلیک کنین که لینک الپاین جی اس alpinejs.dev هست، شما میتونید که از این لینک الپاین جی اس داکومنتیشنش اکسس کنید. خب الپاین جی اس، اگر شما الپاین جی اس توسط لایو وایر نمیخواین استفاده کنید، شما میتونید از طریق CDN الپاین جی اس استفاده کنید. اما در لایو وایر خود الپاین جی اس اینکلود میباشه، یعنی ضرورت به این نیست که شما از CDNش استفاده کنید. خب چطور میتونیم از الپاین جی اس استفاده کنیم؟ ببینید در درس‌های گذشته وقتی که ما کرییت کردیم ما بیشتر ایجا از if else زیاد استفاده کردیم و همچنان به خاطر از اینکه ما بتونیم یک چیز را شو کنیم و یا هاید کنیم از قسمت اوپن فارم از این وریبل استفاده کردیم. خب اگر ما بخوایم کد خود کم ساده تر کنیم و در الپاین جی اس بیاین ببینیم این قسمت تمام الپاین جی اس همون پراپرتیز داشته است که شما میتونید ازش استفاده کنیم. مثلا اکس شو چی هست که شما اگر یک چیز را میخواین که به یوزر نشان بدین و یا هاید کنین از اکس شو استفاده میکنین. اگر اینجا ما بالای کرییت نیو پست کلیک کنیم ببینید اینجا بر ما فارم آورد و خود تیبل هاید کرد که اینمی جایی است که ما میخوایم فارم خود نشان بدیم و تیبل خود هاید کنیم که ما میتونیم از امی اکس شو استفاده کنیم. اینجا ببینید اف داریم، ای اف پاک میکنم و ایشه هم پاک میکنم و میبینیم وقتی که ما کرییت پست کلیک میکنیم اینجا بتن کرییت پست ما نمایش داده میشه. خب چطور توسط الپاین جی اس را هاید کنیم؟ میگم x شو کو و بعد از اینجا برش میگیم که $ساین وایر. به خاطر اکسس کردن تمام وریبل هایی که در کامپوننت است شما باید $ساین وایر نوشته کنین که ما میخوایم یک وریبل وایر اکسس کنیم. بعد از اون دات کدام وریبل میخواستیم اکسس کنیم؟ وریبل اوپن فارم و اینجا $ساین برش نمیدیم، فقط نوشته میکنیم اوپن فارم و اینجا به خاطر از اینکه ای را فالس بگیریم، چون که ترو بگیریم، ای فالس است و ای را ترو میخوایم بگیریم. وقتی که اگر بیم کرییت کنیم ببینید از اینجا هاید شد. ای توسط الپاین جی اس شد. ما دانستیم که اقدر اف و الز خود در یک لاین به خاطر ای بتن انجام بدیم. اینمی کار ما میتونیم به خاطر تیبل هم کنیم. ببینید اینجا اف گرفتیم، باز بعد از او الز گرفتیم. اینمی کار ما میتونیم توسط الپاین جی اس بسیار براحتی کنیم. میم ای اف پاک میکنم و اینجا الز هم پاک میکنم و این قسمت در قسمت اند اف هم ما میتونم کیره پاک کنم و بیم اینجا بگویم یک دیو میگیرم، دیو، و در داخل از این دیو چی میکنیم؟ میم پجینشن خود هم در داخل از دیو میگیریم و به این دیو میگم که x بعد از شو کو بعد از $ساین وایر دات اوپن فارم. درست؟ اگر اوپن فارم نبود، یعنی اگر فارم اوپن نبود ایره نشان بده. در غیر از اون صورت چی میکنیم؟ بر چی میگیم که با فارم خود که x شو بعد از او $ساین وایر دات اوپن فارم. اگر حال بیاییم ببینیم و وقتی که بالای کرییت کلیک میکنم خود فارم ما آورد. این طریقی ازی شد که ما دانستیم توسط الپاین جی اس بسیار به سادگی کد خود منظم تر بسازیم و الپاین جی اس بسیار کارهای دیگه هم میکنه. تنها این نیست که ما بتونیم میره شو کنیم و یا هم هاید و شو کنیم. دیگه چیزایی که در الپاین جی اس هست بیاین ببینین اینجا x دیتا داریم. x دیتا چی است؟ اگر من میخوایم بعض از دیتایی را داشته باشم که در کامپوننت ضرورت ندارم، فقط در امی بلید کار دارم، امو دیتا را من میتونم اون دیتا را اینجا کرییت کنم. مثلا یک دیتا من چگونه میتونم یک دیتا را کرییت کنم و یا هم ایجاد کنم؟ در هر دیو که شما هستین و میخواین در دیو که چایلد هایی که در داخل از اون دیو است دیتا را اکسس کنین، فقط با مو دیو x دیتا میتین و در داخل از این تمام دیتایتان نوشته میکنین در یک آبجکت. مثلا اینجا ببینید پست، خود پست تایتلش از که اینی تایتل ماست پست. اگر ما پاک کنم ببینین
ای پاک شد. اگر ما بخوایم اینمی تایتل دینامیکلی از چه جنریت کنم، میتونم برای یک دیتا بتم مثلا پیج تایتل و اینجا برش مساوی میکنم به سینگل کوتیشن و اینجا برش پست میتونم. خب چطور میتونم این دیتا را اینجا نشان بدم؟ من میتونم برش بگم که x تکست، یعنی تکستی که در داخل ازی است او را مساوی کن به اینی پیج تایتل هم تایتل شتیشه از فراموش کردیم، اینجا برش یک تیم درست. حالا بیاین ببینین رفرش میکنیم اونمو تایتل ما از اینجا یعنی از خود در بلید اینجا کرییت شد. خب پس ما میتونم که اگر بخوایم این پیج تایتل تغییر بدم، این پیج تایتل هم من میتونم تغییر بدم. مثلا اگر در قسمت کرییت پست آمدیم این به جای پست کرییت پست تغییر بخوره، ما میتونیم این کار هم کنم که وقتی که وایر کلیک شد به جای از اینکه از وایر کلیک استفاده کنم ما در الپاین جیز از کلیک استفاده میکنم، اد کلیک. و یا ما میتونم از x on کلیک استفاده کنم که ای هم اد کلیک و x on کلیک هر دوش یک چیز است در الپاین جی اس که ما میتونیم از اد کلیک استفاده کنیم. بعد از او اد کلیک باز اینجا برش میگم که wire dot toggle post form، یعنی در کامپوننت لایووایر امو فانکشن تاگل پست کال کو و اینجا برش میگم که بعد از چی کو یعنی پست تایتل ما که هست این پست تایتل ما را مساوی کو، اینجا برش یک فاصله هم میتونم میگم پست تایتل ما را مساوی کو با create post. درست؟ پست تایتل ما را مساوی کو با create post. اگر حالا بیایم میره رفرش کنم و سر create post کلیک کنم ببینید اینجا با create post تغییر داد. ای وریبل هست یعنی دیتایی است که من ضرورت ندارم که در کامپوننت ما استفاده کنم، این چیز است که من میتونم اینمیج استفادهش کنم. ای هم شد از ای که ما چطور میتونیم از اد کلیک استفاده کنیم. اگر در داکومنتیشن خود الپاین جیز و در x آن بیاین در قسمت کلیک کنین، ای تمام چیزایی که اد کلیک مثلا هست، مثلا اد کی اپ بعد از دات انتر، مثلا وقتی که یک نفر انتر پرس کرد و انتر بتنش ریلیز کرد یعنی الایش کرد، بعد از او یک فانکشن و یا هم یک چیز را انجام بده. این تمام میتود ها و پراپرتیز هایی است که شما میتونین استفاده کنین که مثلا انتر اگه پرس شد، اسپیس پرس شد، کاماند اگه پرس شد. این تمام چیزهایی است که شما میتونین در داکومنتیشن الپاین جیز بیاین و ازش چی کنین استفاده کنین. خب میایم میبینیم که دیگه چی کرده میتونیم. این قسمت ببینین از اف استفاده کردیم. ما میتونیم بیایم اینجا بگویم که اینو هم میتونیم نوشته کنیم که add submit و dot prevent بعد زوم مساوی. در قسمت میگیم اگر $wire edit id اگر ای بود در اون صورت چی کو ای را به اپدیت روان کو که $wire update و در غیر صورت در $wire و ایجا store. درست است؟ ما میتونیم که از این if و else استفاده نکنیم و add submit که یک از الپاین جی اس هست که شما میتونید یک فرم سابمیت کنین و بعد از گفتیم که اگر وایر ادیت آیدی بود در صورت با اپدیت پست و اگر نبود در استور برو کی کار هم ما میتونیم. خب حالا میبینیم کی کار میته یا نمیته. قسمت نوشته میکنیم و اینجا یک تو کانتنت نوشته میکنیم سابمیت میکنیم. ببینین اینجا یک ایرر داریم. خب اینجا گفته که وایر اینی دلار ساین از ایرر دور میکنیم، پس رفرش میکنیم صفحه رو میبینیم که کار میته و یا هم نمیته و اینجا سابمیت میکنیم. ببینید کرییت شد. اگر بیایم بالای ادیت و اینجا برش یک عدد بتون و اینجا سابمیت کنیم ببینید اپدیت ما هم کار میده. یعنی توانستیم که توسط یک لاین تمام چیزهای ما رو نوشته کنیم. خب الپاین جی اس تنها به این نیست، شما میتونید بسیار چیزها را کنین، مثل که شما جی کیوری را انجام میدین و از جاوا اسکریپت استفاده کرده یک کار را میکنین، شما میتونید از الپاین جی اس استفاده کنین و در لایو وایر هم ببینین اینجا ایکس مدل هم هست. ایکس مدل اینجا ببینین مدل داریم، وایر مدل در الپاین جی ایکس مدل است که شما میتونید ایکس مدل بدین و تمام چیزی که نوشته میشه او در الپاین شو. خب میایم اینجا یک کار دیگه میکنیم. اگر شما بیاین ببینین در قسمت وقتی که من یک پست نوشته میکنم بر من کاراکترهاش معلوم نمیشه وقتی که میگه که 10 کاراکتر. ما میخوایم وقتی که یوزر یک چیز رو نوشته کرد اتوماتیکلی در پایین کاراکترهاش چی کنه حساب کنه. به خاطر میام یک اسپن میگیرم و در داخل از این نوشته میکنم characters و بعد از او قسمت میخوایم که کاونت کنم، یعنی کاراکترهای یک
تایتل که یوزر نوشته میکنه. در داخل از یک اسپن دیگه میگیرم. شما میتونید پی تگ بگیرین. اگر این پی تگ بگیریم و این اسپن بگیریم و در داخل از این میگم x تکست. میگم تکست از از کجا میگم که $wire.title.length. میگم از اینی تایتل که هست در داخل خود لایووایر کامپوننت از اون لنت بیار اینجا به من نشون بده. حالا بیاین ببینین. ما میایم اینجا ببینین صفر است. اگر من نوشته میکنم اتوماتیکلی اینجا بر ما کانتر چی میکنه؟ حساب میکنه که چقدر لنتش است. یعنی شما توسط الپاین جیز بسیار کارهایی را کرده میتونین. کارهایی که توسط جاوا اسکریپت میکنین شما میتونین توسط الپاین جیز انجام بدین و الپاین جیز باعث میشه که شما بتونین بسیار به راحتی با لایووایر کار کنید. درس امروزی ما به اینجا پایان میرسه. اگر شما میخواین دیگه هم درباره الپاین جیز بفهمید شما میتونید بیاین اینجا در داکومنتیشنش و بسیار چیزهای دیگر هم از اینجا بفهمین و یاد بگیرین. وقت خوش داشته باشین. خدا نگهدار.